گیاه جدید میخرین اما 1 ماه نشده گیاهتون خراب میشه و از خریدش پشیمون میشین؟ خسته شدین انقدر گل و گیاه خریدین؟ دیگه نگران نباشین چون راه حلش دست منه. امروز میخوام چند تا نکته خیلی مهم بهتون بگم که بدونین با گیاهای تازه وارد چجوری برخورد کنین که خراب نشن. همین اول ویدیو بهتون بگم اگر شما یه گیاهی رو نشناخته بخرین ممکنه جزو گیاهای حساس یا گیاهای نیمه آپارتمانی باشن که هر نکته‌ای که من بهتون بگم و براش انجام بدین بازم داخل خونه نتونین درست ازش نگهداری کنین. مثل چه گیاهایی؟ مثل کروتون، مثل بنجامین، مثل بنت قنسول، اینجور گیاها. این گیاها رو حتی اگر خود منم بخرم بیارم ممکنه که داخل خونه خراب بشن. پس من حتی خودمم این ریسک رو انجام نمیدم. اگر نمیدونین چه گیاهایی داخل خونه نگهداریشون خیلی سخته، من قبلا یه ویدیو گذاشتم، فکر کنم این بالا لینکش براتون میاد، میتونین اون ویدیو رو ببینین. خیلی مهمه، تمام اون گیاها رو براتون گفتم. و اگر تجربه نگهداری از گل و گیاه ندارین اصلا سمت اون گیاها نرین چون واقعا اون هزینه‌ای که میخواین بدین حروم میشه. حالا امروز ما فرض میکنیم که شما یه گیاه معمولی خریدین، مثلا زاموفیلیا، مثل فیلودندرون، دیفنباخیا، اینجور گیاها. اگر اینا رو خریده باشین داخل خونه خیلی راحت میتونین ازش نگهداری کنین به شرط اینکه این نکاتی که میگم رو رعایت کنین. بریم اولین نکته رو بهتون بگم. فقط قبلش برای انرژی دادن به من و حمایت از من این ویدیو رو لایک کنین. اولین نکته اینه که وقتی یه گیاه تازه وارد میخرین اونو سریع بر ندارین بذارین کنار بقیه گیاهاتون چون ممکنه 1% گیاه درگیر آفت و بیماری باشه. اگر درگیر آفت و بیماری باشه بذارین کنار بقیه گیاهاتون، گیاهای سالمتون هم مریض میشه. پس 1 هفته گیاهو بذارین یه جای دیگه. وقتی دیدین که همه شرایط خوبه، گیاه مشکلی نداره، درگیر آفت نیست، میتونین بذارین کنار بقیه گیاهاتون. یه اشتباهی که من 1 بار خودم انجام دادم اینه که خاک گیاه من همشون استریله و اصلا داخلش پشه و این چیزا به وجود نمیاد. اما یه اشتباهی که کردم اینه که یه گیاهی گرفتم اونقدرم کنار اینا نذاشتم، یه جای دورتری گذاشتم، اما داخل اون خاک پشه سیاه بود. بعد از چند روز دیدم که این پشه سیاه داره پرواز میکنه، نزدیک بود بقیه گیاها رو درگیر کنه که خیلی زود جلوشو گرفتم با از این کارتای زرد. و این نکته رو خیلی حواستون بهش باشه که حتی نزدیکش هم نباشه چون ممکنه داخلش پشه سیاه داشته باشه. دومین نکته خیلی مهمه، خیلی با دقت بهش گوش بدین. اونم اینه که وقتی بخواین یه گیاه جدید بخرین، میدونم 90% این کار رو انجام میدین که به گل فروش میگین خاک و گلدون این گیاه رو عوض کن من ببرم خونه دیگه دردسر نداشته باشن، که میدونم حقم دارین، خیلیاتون بلد نیستین. اما اگر ما 2 تا کفه در نظر بگیریم، این وقتیه که خاک و گلدون گیاه خودتون عوض میکنین، اینم وقتیه که خاک و گلدون و گل فروش عوض میکنه. این 2 تا رو کنار هم بذارین احتمال اینکه اون گیاهی که خاک و گلدونش رو عوض کرده بیحال بشه یا توقف رشد پیدا کنه خیلی زیاده. پس اصلا این کار رو انجام ندین. حالا چرا؟ ببینین شما دارین یه گیاه جدید میخرین که اون شرایطی که داشته خیلی فرق داره با محیط خونه. مثلا توی گل فروشی دما متعادل بوده، رطوبت خیلی خوب داشته، مثلا نورش خوب بوده، توی اون شرایط ایدئال داره گیاه رشد میکنه. حالا اون گیاه رو جدا میکنین میارین تو خونه جایی که نور اونقدر ایدئال نیست، رطوبت اونقدر ایدئال نیست و دارین یه شوک بدی بهش وارد میکنین، محیطش تغییر کرده. پس این یه دونه شوکه. حالا فکر کنین این گیاه درگیر این یه دونه شوک هست، بعد همونجا به گل فروش بگین که خاک و گلدونش هم عوض کن دیگه. این یه دونه شوک بهش شوک تعویض گلدون هم اضافه میکنی، 2 تا شوکو داره با هم دیگه گیاه تجربه میکنه. خب توی این شرایط اگر گیاه قوی نباشه یا ممکنه رشدش متوقف بشه یا ممکنه بیحال بشه و میدونم 90%تون این مشکل دارین که گیاهو میخرین میاد خونه برگاش زرد میشه و بیحال میشه. پس این نکته رو حتما در نظر داشته باشین. اگرم بلد نیستین خاک و گلدون عوض کنین، من قبلا یه پست خیلی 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 کامل براتون گذاشتم که 0 تا 100 تعویض گلدون رو براتون توضیح دادم، جوری که من خودم همیشه تعویض گلدون انجام میدم و هیچ مشکلی پیش نمیاد. فقط یه نکته که هست اینه که توی این فصل الان ما تنش دمایی داریم، یا صبح زود گیاهاتون رو خاکشون رو عوض کنین یا اینکه عصر انجام بدین. زمانی انجام ندین که
بخواین پنجره باز کنین که هوا گرم بشه یا بخواین کولر بزنین که یه باد خنکی بخوره. این دوتا رو انجام ندین، توی اون شرایط مشکلی پیش نمیاد. حالا فرض میگیریم که به حرف من گوش دادین، گیاهو با همون خاک و گلدون رو بردین داخل خونه. بذارید یه 2 هفته اون گیاه داخل خونه بمونه، به محیط عادت کنه، اما بعدش حتما خاک گیاه عوض کنین. اینجا تعویض خاک اجباریه. حالا چرا؟ چون داخل گلخونه خاک خوبی برای گیاه استفاده نمی‌کنن. معمولا خاک برگ این شکلیه که بهش آب میدین، اجزا نپوسیده است، به مرور این اجزای نپوسیده پوسیده میشه، بافتش فشرده میشه و به خاطر همین گیاه ریشه‌هاش آسیب می‌بینه. اگر مثلا بذارین 6 ماه گیاه داخل همون خاک گلخونه بمونه، داخل خاک برگ بمونه، از بین میره، ریشه‌هاش آسیب می‌بینه. پس 2 هفته بعد حتما خاکشو با یه خاک خوب و استریل عوض کنید. اگر هم خاک خوبی برای گیاه ندارین، من یه مقداری خاک شارژ کردم به خاطر اینکه خیلی‌ها درگیر این مشکل بودن. اگر خاک خوبشون ندارین میتونید سفارش بدین. این از دومین مورد که خیلی مهم بود. حالا برسیم به سومین مورد. یه سوالی، دلیل شادابی و سرحالی گیاها توی گلخونه چیه؟ بله دقیقاً درسته، رطوبت و تهویه. گیاها چون توی گلخونه یه رطوبت خوب دارن، از اون ورم تهویه دارن، رشد عالی میکنن. اون تنشی که به گیاه ممکنه وارد بشه، اون رطوبت تا حد زیادی پوشش میده و گیاه خیلی کمتر اون تنشو تجربه میکنه. مثلا توی گلخونه هم الان سر ظهر هوا خیلی گرم میشه، اگر من رطوبت نداشته باشم گیاها بیحال میشن، رشدشون ممکنه متوقف بشه، برگاشون زرد بشه و خب این برای گیاه اصلا خوب نیست. پس رطوبت خیلی نقش مهمی داره. پس اگر شما گیاهی رو جدید میخواین میارین داخل خونه، براش حتما یه جزیره درست کنین که اون تنشی که به گیاه وارد میشه تا حدی کم بشه و گیاهتون یه رشد خوبی رو تجربه کنه. مثلا توی گلخونه بزرگم اگر رفته باشین، سر ظهر که هوا خیلی گرمه، میبینین گیاها چرا انقدر حالشون خوبه؟ به خاطر همون رطوبت تهویه است. ما اون تو نمیتونیم نفس بکشیم، اما گیاها رشد عالی میکنن. برای همینه که میگم رطوبت و تهویه نقش خیلی مهمی داره. 4مین نکته، آمینو اسید. آمینو اسید فوق‌العاده است برای گیاه. یعنی یک گیاه جدید که میخرین، حتی من خودم تجربه کردم، گیاه حساسم باشه آمینو اسید بدین، خیلی بهتر به شرایط خونتون عادت میکنه. اون شوک و تنش تا حدی براش کم میشه، البته به شرط اینکه یه آمینو اسید با کیفیت استفاده کنین. آمینو اسیدی که بی‌کیفیت باشه ممکنه خیلی کمتر روی گیاه تاثیر بذاره. من هنوز خودم یه گیاهی جدید میخرم، حتما وقتی میاد داخل خونه یه آمینو اسید براش اسپری میکنم، چون واقعا معجزه‌شو دیدم. مثلا من یه فیکوس هیدروپونیک کردم، اگر یادتون باشه توی این پست براتون گذاشتم. اگر یادتون باشه ریشه های این گیاهو لخت کردم، یه رو 20 دقیقه‌ای هم تو آب و حالا این چیزا بود، قشنگ ریشه‌هاش هوا خورد، اما چون آمینو اسید داشتم هیچ مشکلی براش پیش نیامد. انگار که من ریشه‌هاشو کلی شستم و الان سالم و سرحاله و مشکلی براش پیش نیامده. این از معجزه آمینو اسیده. 5مین گیاه، زمان حمل گیاه و نوع حمل گیاهه. اگر یه گیاهی رو میخواین جدید بخرین، بهتره که یا سر صبح برین خرید یا عصر برین خرید. چرا؟ چون اگر سر ظهر بخواین برین خرید و گیاهو بذارین داخل ماشین، هم یه تنش دمایی بدی رو تجربه میکنه. مثلا هوا خیلی گرم بوده، محیطش گرم شده، بیاین داخل ماشین مثلا کولر بزنین، این تنش دمایی اصلا براش خوب نیست. حداقل سر صبح این کارو انجام بدین، یعنی خریدو انجام بدین که نخواین کولر روشن کنین و دما هم تا حدی متعادل باشه. اگر هم خواستین یه خرید زیادی بکنین که با وانت براتون بیارن، حواستون باشه حتما صبح یا عصر باشه و یه بسته‌بندی درست داشته باشن. من خیلی از گیاها رو میبینم که دارن حملشون میکنن توی سطح شهر و مثلا زمانی دارن کار انجام میدن که نور شدید آفتاب داره به گیاه میتابه و این باعث میشه که گیاه وقتی میاد داخل خونه اصلا اون گیاهی نشه که تو گلخونه بود. پس حواستون به این مورد هم باشه. بخوام یه جمع‌بندی کلی براتون بکنم، وقتی یه گیاهی رو میخرین، همون لحظه که میایین داخل خونه بذاریدش یه جا، تکونش ندین، بعد آمینو اسید بهش اسپری کنین، یه جزیره براش درست کنین، کاری به کارش نداشته باشین، از بقیه گیاها فاصلش بدین.
که این شکلی گیاه به محیط خونتون عادت کنه و بعد از 2 هفته خاکش رو حتما عوض کنین. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه، ازش استفاده کنین. اینا تمام کارهایی بود که وقتی من خودم یه گیاهی رو میخرم میرم تو گلخونه یا میبرم خونه براشون انجام میدم. من همیشه داخل کانالم از شرط نگهداری گیاها، بیماریشون، تکثیرشون کلی پست میذارم و کلی پست در مورد گل گیاه دارم. اگر به گل گیاه علاقه دارین پیشنهاد میکنم یه سر به کانال من بزنین، چون مطمئنم ویدیوهایی که میبینین خیلی میتونه براتون کاربردی باشه. و تا ویدیوی بعدی فعلا خدافظ.